امشب در 24 4 عضو شورای همبستگی گفتند با وجود شرایط دشوار به اتحاد ادامه میدن. اتوبوس همبستگی با مسافران کمتر تا کجا پیش میره؟ گفتگو با مسیح علی نژاد تا دقایق دیگه. شاهزاده رضا پهلوی در پارلمان ایتالیا او گفته ایران آینده کشوری متکثر، چند حزبی و دموکراتیک خواهد بود. تصویب طرح موسوم به قانون مهسا در کمیته امور خارجی مجلس نمایندگان آمریکا. اعضای کنگره میگن واشنگتن باید برای توقف آزارهای جمهوری اسلامی بکوشه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش شیرین عبادی، مسیح علی نژاد، عبدالله مهتدی و نازنین بنیادی از امضا کنندگان منشور همبستگی برای دموکراسی و آزادی در ایران در بیانیه گفتند هرچند شرایط پیش اومده ادامه همبستگی رو دشوار کرده، اما اونها اتحادشون رو حفظ میکنند. این افراد گفتند 4 ماه پیش با پیشینه‌های سیاسی متفاوت و به خاطر باور به آرمان‌های انقلاب زن، زندگی، آزادی دور هم جمع شدند. در این بیانیه اومده منشور مهسا از دل این انقلاب سر برآورده و معنای خودش رو از دست نمیده. مسیح علی نژاد یکی از اعضای شورا و از امضا کنندگان این بیانیه از نیویورک با ماست. خانم علی نژاد، گمان می‌کنم شرایط ایدئالی نیست وقتی 2 نفر از اعضای این اتحاد جدا شدن ازش. چقدر امیدوارید که بتونید با همین اعضای باقی مونده اون آرزوهایی که داشتید، اون آرمان‌هایی رو که داشتید دنبال کنید؟ دقیقاً همینطور که میگی برای منم خیلی آسون نیست در این شرایط گفتگو کردن و همونجور که به مردم همیشه گفته بودم که جمهوری اسلامی همه تلاشش رو میکنه که امیدمون رو از ما بگیره. سعی کردم که امیدوار باشم و ادامه بدم، چون هنوز هم باور دارم که راه نجات ایران و راه نجات در واقع خودمون از شر یک حکومتی که تا بن دندان مسلح هست همبستگی، همدلیه و اتحاد. ما خیلی راستش گفتگوهای زیادی کردیم که در واقع بتونیم یک پیام امید بدیم که ما 4 نفر نشاید در این گروه همبستگی و به این شکل، اما در آینده حتما با هم همبسته و متحد باقی میمونیم، برای اینکه باور دارم که این کلبه‌ای بوده که شکل گرفته و ما نباید در صدد تخریبش بر بیایم، بلکه باید تلاش بکنیم افراد بیشتری اضافه بشن با همون آرمان‌ها و هدف مشترک. مطمئنم که هر کدوم از اعضا روایت خودشون رو دارن، ولی به نظر شما چه شد که کار به اینجا کشید؟ ببینید، در همون آغاز در واقع اختلاف نظر وجود داشت و اختلاف نظر به نظر من مفیده و جزو سلامت جامعه است. در هر جامعه، حتی در دموکراتیک ترین کشورها هم شما میبینید که هرگز گروه ها و در واقع احزاب سیاسی، افراد، فعالان مدنی و رسانه ها هرگز یک دست نیستن. ما این اختلافات رو میدونستیم و تمام تلاشمون هم همین بوده که علیرغم اختلافات بر سر آنچه که مشترک، باور مشترکمون هست، کنار هم جمع بشیم. چون ببینید اگر قرار بود ما یک دست باشیم و بدون اختلاف، که میشدیم مثل ولایت مطلقه فقیه و در واقع دولت تحت نظارت خامنه‌ای، میشدیم مثل جمهوری اسلامی، میشدیم مثل مجاهدین خلق که همه یک دست و یک شکل هستن. ما اتفاقا این تکثر رو تلاش کردیم کنار هم بنشینیم. چرا؟ چون باورمون این بوده که در یک جامعه متکثر وقتی با هم و کنار هم باشیم میتونیم پیام این انقلاب زن، زندگی، آزادی رو به دنیا به شکل درستری منتقل بکنیم، چون جهان در واقع سیستم محور هست. ولی میخوام بگم که علیرغم اختلاف نظر که از ابتدا بوده و در آینده هم خواهد بود، این اختلاف نظر نبود که ما رو از هم جدا کرد. صادقانه میگم بین افراد در این گروه احترام زیادی بود، هر بار با هم با احترام گفتگو میکردیم هممون. ولی خب فشارهایی که از بیرون بود، من میتونم در واقع فقط روایت رو بگم که چه اتفاقی افتاد و قضاوت رو به مردم بگم. فشارهایی که از بیرون بود تأثیرات متفاوتی روی افراد گروه گذاشت. مثلا روی من ممکن بود خستم بکنه ولی باز تلاش بکنم همه رو هم بسته بکنم، اما روی افراد دیگر گروه سعی کرده بودن که هر کدوم نقطه نظرات در واقع هواداران خودشون رو بیارن. حالا نمونهش معرفی افراد بود به این گروه که بحث‌های متعدد جلسه ما صرف فشارهای بیرونی میشد به جای اینکه صرف شکل در واقع نوع همبستگی و پیشرفت اون اهداف و آرمان مشترکمون، ساختارسازی، شکلگیری کمیته ها باشه. و این به نظر من ضربه اصلی رو زد.
خیلی از ایرانیایی که در این چند ماه گذشته احتمالاً دنبال کردن تظاهرات رو یا خودشون نقش داشتن در این اعتراضات و نگاهشون به همین شورا بود و شماها شاید از خودشون بپرسن خب چطور هستش که 6 نفر، 7 نفر، 8 نفر نتونستن در بین خودشون که اختلاف نظر همونطور که گفتید طبیعتاً بوده اما بالاخره یک هدف بزرگتری داشتن، سرنگونی جمهوری اسلامی، در بین خودشون نتونستن برای چند ماه یک مکانیزم دموکراتیک تشکیل بدن. چطور میشه در مورد یک کشور به اونها اعتماد کرد؟ همینطوره. من فکر میکنم که همه ما باید پاسخگو باشیم. من خودم از روی تک تک کسانی که کف خیابون متحد موندن واقعا شرمندم، یعنی خجالت میکشم وقتی میبینم که چنین اتفاقی افتاد، اما احساس میکنم این یک درس دموکراسی برای هممون و باز هم امیدوارم که در آینده همه ما تو یک مسیری همدیگر رو خواهیم دید و تو یک مسیری که برش اختلافی نداریم و اون رفتن جمهوری اسلامی هست و اون رسیدن به صندوق رأی هست، یک حکومت سکولار دموکراسی هست، در واقع خلاص شدن از شر سپاهی از کتابان دندان مسلحه، داشتن یک ایران یک پارچه هست، یک ایران متکثر. و من فکر میکنم ما در این برای رسیدن به این آرمان ها و به این اهداف که مشترک هست ما حتما هممون یک بار دیگه همدیگه رو خواهیم دید و کنار هم قرار خواهیم گرفت. ولی ببینید من یک چیزی رو به شما بگم، چون این مهمه که در این مسیر ما آگاه باشیم و درس بگیریم. من وقتی میگم فشارهایی که بوده روی افراد تاثیر متفاوت میذاره، به عنوان مثال خب خیلی زخمی کرد افراد رو، خسته کرد افراد درون همبستگی رو که اخبار دروغ از بیرون منتشر میشد. من واقعا خیلی این زخم‌ها رو دیدم و حق میدم که از یک طرف مثلا آقای پهلوی توی فشار بود که بسیاری از بحث‌های جلسه رو میبردن به سمت اضافه کردن افراد، از یک طرف آقای اسماعیلیون خب توی فشار بود چون بارها تلاش کرده بود با گروه‌ها افراد مختلف گفتگو کرده بودیم که راجع به کمیته‌ها و سازوکارها بحث بکنیم، ولی تمام بحثامون میرفت به سمت میس اینفورمیشن و دیس اینفورمیشنی که بیرون بود، اطلاعاتی که در بیرون بود و اصلا ربطی نداشت، از جمله معرفی افراد. ببینید همون ابتدای کار بعد از جوشن آقای پهلوی 3 نفر رو معرفی کرد، 1 نفر از حزب مشروطه، 1 نفر از شورای گذار، 1 نفر از شورای تصمیم. و شما شاید باور نکنید چه جلسه‌های خوبی ما داشتیم با این 3 نفر و جلسه‌هایی که در واقع داشت میرفت به سمت تعیین سازوکار که افراد دیگر چجوری اضافه بشن و کمیته‌ها چجوری شکل بگیرن. اگر یعنی اون 3 نفر پذیرفته شده بودن، 3 نفر اولیه 3 نفر اولیه که آقای پهلوی معرفی کرد پذیرفته شدن، ولی خب به هر حال من هم تلاش کرده بودم که گفتگو بکنم با یکی از معتمدان بلوچستان، برای اینکه استنباطم این بود که وقتی که قلب این انقلاب داره میتپه در بلوچستان باید 1 نفر از نمایندگان بلوچستان هم حضور پیدا بکنه و خیلی هم استقبال کرده بودن. یعنی ما تو گروهمون گفتگو کرده بودیم، رأی گیری نشده بود و اون 3 نفر هم که به عنوان ناظر اومده بودن تو جلسه ما داشتیم همکاری. چطور یه مکانیزمی واسش طراحی نشد همون اول؟ چون همون جلسه اول اگر یادتون باشه یکی از سوالا همین بود و اگر درست یادم باشه خود شاهزاده رضا پهلوی گفته بود که این یک اتوبوس مجانی هست و هر کسی میتونه ورود بکنه بهش. گمان من اینه که برای عضوگیری طبیعتا شما باید در موردش حرف میزدید که یک مکانیزمی شکل بگیره، اینطور نیست؟ همینطور که به شما میگم وقتی که 3 نفر معرفی شدن جزو چهره‌های سیاسی بودن که سالها کار حزبی و سیاسی کرده بودن، ساختار رو میشناختن و میدونستن و به ما پیشنهاد همین رو دادن که شما ابتدا باید مکانیزم‌های ورود افراد و اضافه شدن افراد رو در واقع بنویسید، مکتوب بکنید و بر اساس اون رأی‌گیری بشه که افراد بر چه مبنا و بر چه اساسی میخوان اضافه بشن. به همین دلیل ما در جلسمون اساساً کسی رو در مورد اینکه رد بشه یا نشه فقط گفتگو کردیم، رد نکردیم و همین بود که بحث‌های فشارهایی که به افراد میومد باعث میشد که میومد توی گروه و در گروه ما ساعت‌ها راجع به کسانی حرف می‌زدیم که میگفتیم خب ما میریم جلو، مکانیزم رو طراحی می‌کنیم و قرارم همین بود. ولی متاسفانه میگم برخی رفتارها دلگیر کرد. خب حامد اسماعیلیون ترک کرد، آقای پهلوی هم همینطور. من فکر میکنم از این باید بیاموزیم که اگر قرار در آینده کاری بشه ابتدا باید دموکراتیک باشه، ما مکانیزمی طراحی بکنیم. ببینید به عنوان مثال میگم فشارهای بیرونی، گاهی وقتا شک میکنم آیا واقعا از در واقع اتاق فکر جمهوری اسلامی بود یا واقعا افراد به اشتباهی همچین کاری رو کردن که اسامی رو مطرح کردن که اصلا توی نامه پیشنهادی آقای پهلوی نبوده. مثلا آقای امیر طاهری اصلا در نامه‌ای که آقای پهلوی عنوان کردن که من چند اسم میدم
به هیچ وجه اسم آقای طاهری نبود. و خب فشاری که به خانم بنیادی آوردن، چقدر زخمیش کردن در فضای عمومی، عکس آقای طاهری رو میذاشتن کنار خانم بنیادی و تحقیر میکردن. ما تو جلسه راجع به اینا نباید بحث میکردیم که چرا توییتی زده شده که گفت عنوان شده که اجماعی حاصل نشد، در حالی که ما داشتیم گفتگو میکردیم. همه ما 6 نفر به اضافه اون 3 نفر گفتیم ما ایستیم، چیزی نمی‌نویسیم، فردی تصمیم نمیگیریم تا در واقع اون مکانیزم طراحی بشه، بتونیم قدم برداریم. من حتی یادمه وقتی اسم آقای امیر طاهری مطرح شد، اولین کسی که استقبال کرد خانم بنیادی بود، بعد خانم عبادی. گفتن میریم گفتگو میکنیم. یا اسم دریا صفایی مطرح شده بود توی نامه پیشنهادی که در واقع به آقای پهلوی داده بودن و ایشون در گروه مطرح کرده بود. من شخصا گفتم من با ایشون، با خانم دریا صفایی گفتگو میکنم. ولی شما ببینید که اطرافیان آقای پهلوی و در واقع نزدیکان ایشون چقدر واژه رد صلاحیت و شورای نگهبان رو مثل یک پتک زدن بر سر افراد و خب این زخمی کرد. تمام وقت جلسه رو گرفت به جای اینکه بحث بشه در مورد سازوکار و مکانیزمایی که میشد افراد دیگری اضافه بشن و بنا هم بود که اضافه بشن. چون ببینید ما هیچ کدوممون ادعای این رو نداشتیم که همه ایران هستیم، برتر هستیم و نیازی به دیگران نداریم. ولی متاسفم که بگم این اتفاق افتاد. اما بازم تاکید میکنم من هنوز امیدوارم که در آینده ترک کردن و در واقع جدا شدن راه حل و راه در واقع حل مشکلاتمون نباشه. کنار هم قرار گرفتن شما تو تمام سفرهای اروپایی که میبینید، همین الان توی پارلمان ایتالیا آقای پهلوی هستن، توی پارلمان اروپا آقای اسماعیلیون رفتن. خود من قبلا با تمام در واقع رهبرانی که دیدار کردم از فرانسه تا هلند تا ایتالیا دقیقاً این رو از ما میپرسن که آیا در واقع اپوزیسیون ایران آماده است برای عبور از جمهوری اسلامی. اونها باید ببینن که ما برای اینکه یک حکومت سکولار دموکراسی داشته باشیم، آینده‌ای داشته باشیم که احزاب آزاد باشن، ما همدیگر رو میبینیم و با هم گفتگو میکنیم. الان میدونم که هیچ وقت آدم نمیتونه تاریخ رو به عقب برگردونه، ولی اگر میتونستید برگردید به اون موقع، به نظرتون چه اشتباهی انجام شد یا اصولا اصلا جمع کردن این افراد در کنار هم دیگه با توجه به تفاوت‌های نگاه‌های سیاسی که داشتن از اول آیا کار درستی بود به نظرتون یا نه؟ بله درست بود. ببینید ما که نباید به خاطر یک کار درست که خواست ملت زخمی ایران هست، یعنی متحد شدن، همدل شدن، همبستگی، خودمون رو سرزنش بکنیم. ولی از طرفی باید این رو بدونیم که در تمام کشورهای دیکتاتوری چنین اتفاقی رخ میده. ما تافته جدا بافته نیستیم. به هر حال من با گری کاسپاروف از روسیه و آقای لئوپولدو لوپز از ونزوئلا تجربه کار مشترک دارم. دقیقاً اونها این مسیر رو طی کردن. اپوزیسیون اونها رو هم در واقع روسیه میخواد که مسموم بکنه، مخدوش بکنه، از هم جدا بکنه. چون حکومت کردن بر اپوزیسیون هزار پاره، بر ملتی که مثل جزیره های سرگردان هستن آسونه و این رو هم مدورا میدونه، هم پوتین میدونه و هم خامنه ای میدونه. نباید نادیده بگیریم که اونها ما رو علیه هم میکنن. بنابراین من فکر میکنم که ما باید در این مسیر به تجارب کشورهای دیگه نگاه بکنیم. توی کنگره آزادی جهانی World Liberty Congress که من با آقای گری کاسپاروف و لئوپولدو لوپز را انداختم، این تجربه بود که بین اپوزیسیون این کشورها چه اختلافاتی وجود داره و چگونه در واقع خود دیکتاتورها مدیریت میکنن، کنترل میکنن که این اختلاف به وجود بیاره. برای همین من فکر میکنم کاری که باید بکنیم اینه که از همین الان خودمون رو آماده بکنیم، با هم نجنگیم. ما یه دشمن داریم و اون دشمن ما جمهوری اسلامیه. ما همه تمرکزمون رو باید بذاریم همچنان بر همبستگی، همچنان بر اتحاد و با کسی بجنگیم که اگر 40 سال تونسته باقی بمونه. به خاطر همین هست که ما یک کنگره بزرگ ملی برگزار نمی کنیم. به خاطر این هست که ما کنار همدیگه قرار نمیگیریم. بنابراین من فکر میکنم از این مسیر هم باید یاد بگیریم. همین اختلاف نظرهایی که وجود داره باید به ما در واقع آموزش بده که ببینیم بر اشتباهات خودمون در واقع دوباره آسیب شناسی بکنیم و دوباره از نو بسازیم. خیلی کوتاه میخوام بپرسم اینو ازتون، چون به سپاه پاسداران اشاره کردید، حتما در جریان هستید. یعنی چند روز گذشته مباحثی در مورد تروریستی خواندن یا نخواندن سپاه پاسداران مطرح شده. چهره‌هایی بودند که گفتن، از جمله مارک دوبوویتس از FTD، که شاید بشه از سپاه پاسداران علیه جمهوری اسلامی استفاده کرد. امروز دیدم خود شاهزاده رضا پهلوی توییتی زده، گفته که باید به عنوان یک سازمان تروریستی مطرح بشه در اروپا و بریتانیا.
شما چه فکر میکنید؟ چقدر موافق اون ایده هستید که شاید بشه از بخشی از بدنه سپاه استفاده کرد؟ ببینید، اینها همه مباحثی هست که باید به صورت تخصصی مطرح بشه و در موردش گفتگو بشه. اینا مباحثی نیست که بشه خیلی احساسی در موردش حرف زد و حمله کرد به همدیگه و پنجه بر صورت هم کشید. ولی آنچه که آگاهیم و آنچه که ما میدونیم، نمیتونیم با قاتلان مردم وارد معامله بشیم و بگیم که ما به قاتلان مردم اعتماد میکنیم که اونها بیان بپیوندن به انقلاب. اینا مباحث تخصصی بود که ما باید در کمیته ها در موردش حرف میزدیم. همین الان آنچه که الان اتفاق نظر وجود داره اینه که سپاه پاسداران یک سپاه تروریستیه که نه فقط در ایران بلکه در منطقه داره قتل میکنه، داره جنایت میکنه و نه فقط در منطقه، در خاک کشورهای غربی هم داره ترور میکنه. الان تمام پهپادهایی که به روسیه فرستاده میشه تا جنگ اوکراین رو پیش ببره مربوط به سپاه هست. اتفاقا ما باید متحدانمون رو در کشورهای غربی از جمله آقای زلنسکی و مردم اوکراین رو و کشورهای دیگر رو همراه بکنیم تا این سازمان رو به عنوان یک سازمان تروریستی بشناسن و این شاید در واقع روزنه‌ای باشه که اگر بدنه سپاه واقعا تردید داره ریزش بکنه، نه اینکه ما از ابتدا بیایم بگیم که دست یاری به سمت سپاه دراز بکنیم. برای همینه که گروه همبستگی روی این اتفاق نظر داشت که سپاه یک سازمان تروریستیه و ما برای اینکه انقلاب زن، زندگی، آزادی به پیروزی برسه نمیتونیم با تروریستا متحد باشیم. ممنونم از شما. مسیح علی نژاد، یکی از اعضای شورا از نیویورک با ما. پارلمان ایتالیا امروز در نشست یک چشمانداز سکولار و دموکراتیک برای ایران فردا میزبان شاهزاده رضا پهلوی بود. آقای پهلوی در سخنانش بر لزوم حمایت قدرت‌های جهانی از اعتراضات در ایران تاکید کرد و گفت نمیشه با رژیمی که بخشی از مشکل برای حل مشکل مذاکره کرد. پیام اول من به مردم ایران اینه که من دارم منتقل میکنم خواسته های شما رو به قانونگذاران خارجی، اعضای پارلمان ها و این رو کار به صورت سیستماتیک دارم انجام میدم، به خصوص از زمانی که شروع کردم به صورت مستقیم با این قانونگذاران صحبت کنم. من در تماس مستقیم هستم و روزمره با اکتیویست ها، اعضای جامعه مدنی، زندانیان سیاسی، شهروندان در داخل ایران و البته در ارتباط هستیم با بقیه اپوزیسیون در داخل و خارج ایران تا این پیام ها رو گردآوری کنیم و بعد خواسته های شما، انتظارات شما رو منتقل کنیم تا صدای شما شنیده بشه و این یک کارکرد هست. چطور میشه که راه حل پیدا کرد برای یک مسئله ای از طریق صحبت کردن با کسانی که خود اون مسئله و مشکل رو ایجاد کردن؟ خب خوشبختانه امروز وقتی که اسم ایران مطرح میشه در جهان، مخاطب میدونه که مردم ایران، رژیم ایران نماینده واقعی اونها نیست و خب این برای حمایت معنوی و روحیه دادن به مردم ایران خیلی مهمه، برای اینکه وقتی میبینن که بحث ایران که به میون میاد، تصمیم گیرندگان و سیاستمداران جهانی به مردم ایران نگاه میکنن و نه فقط به رژیم تهران. البته نمیخوام بگم که تا به الان مقام‌های غربی ناآگاه و بیخبر بودن از اتفاقات داخل کشور، اما خب شاید باید یک لحظه تاریخی پدید میومد تا این وضعیت رو دوباره ایران رو در کانون توجه جهانی بگذاریم و خب به نحو فاجعه آمیزی و تراژیکی با قتل مهسا امینی این اتفاق افتاد و جهان بیدار شد و بالاخره دید که یک انقلاب واقعی در ایران داره اتفاق میفته. نه فقط اعتراضها و تظاهراتها، بلکه نیاز واقعی مردم ایران برای اینکه سرانجام از این رژیم آزاد بشن و مردم ایران به جهان میگفتن که ما داریم دست خالی این کارو میکنیم، خواهش میکنیم به ما کمک کنید که این رژیم رو شکست بدیم. و وقتی که به دینامیک تغییر در کشورهای نگاه میکنیم که دیکتاتوری‌های نژاد پرست یا انواع اقسام دیکتاتورهای سرکوبگر رو پشت سر گذاشتن و ساقط کردن، همیشه یک مؤلفه حمایت خارجی رو میبینیم. نکته من اینه که برای اینکه تغییر در ایران اتفاق بیفته باید که شهروندان رو در رده اول قرار داد. کیمیا قربانی همکارم از روم ایتالیا با ماست. کیمیا بیشتر بگو چه گذشت امروز، چه کسانی ترتیب داده بودند، چه دیدارهایی صورت گرفت؟ سلام فرداد.
بله، این نشست که در واقع اتاق نمایندگان در پارلمان ایتالیا برگزار شد توسط فونداسیون فریدمن برگزار شده بود در سالن کنفرانس با حضور خبرنگاران و در این نشست در واقع از مهمترین برگزار کنندگان این نشست الساندرو برتولدی هستش که یک در واقع لابیست سرشناس و معروف و موفق ایتالیایی هستش که خودش مدیر اجرایی این بنیاد هستش، همچنین مدیر انجمن اتحاد برای اسرائیل و دیگر از چهره‌هایی که در این سخنرانی همراه آقای پهلوی حضور داشت در واقع سناتور روبرتو بانیاسکو هستش که از سناتورهای حزب فورسا ایتالیا هستش، حزبی که متعلق هست به سیلویو برلوسکونی سیاستمدار سرشناس ایتالیایی، همچنین رهبر فراکسیون کمیسیون امور دفاعی در پارلمان هستند که امروز سخنرانی می‌کردند و همچنین صبح امروز قبل از در واقع این کنفرانسی که در پارلمان برگزار شد آقای پهلوی با استفانیا کراکسی رئیس کمیته روابط خارجی دیدار کردند که خانم کراکسی همینطور از سناتورهای حزب فورسا ایتالیا هستند. در واقع این قبل از این نشست باید بگم فراد که طرفداران آقای پهلوی در مقابل پارلمان جمع شده بودند و با گرفتن در واقع عکس‌های خاندان پهلوی، عکس خود آقای پهلوی و پرچم‌های در واقع پرچم‌هایی که می آوردن، شعارهایی که میدادن و خیلی دوست داشتن که ببینن رضا پهلوی رو که بعد از یک مدتی اومد با همسرش و در جمع حضور داشت و خب به هر حال یک دیدار رو در رو با طرفدارانش انجام شد که بعد که من طرفدارانشون رو میدیدم خیلی هاشون خب اشک‌آلود بودن و خوشحال بودن از اینکه تونسته بودن در واقع چهره محبوب خودشون رو ببینن. اما من میدونم که این حضورشون در ایتالیا ادامه داره و قرار هستش که یک در واقع سفری به واتیکان داشته باشن و دیداری داشته باشن اونجا با اشخاصی که هنوز خیلی نمیدونیم در واقع چی هستش و فردا هم یک نشست خصوصی دارن و قرار هستش که دوباره با شهروندان ایرانی که در مقیم روم هستن دیدار صمیمانه‌ای داشته باشن. اما از مهمترین بحث هایی که امروز انجام شد فردا در این در واقع نشست من چند تا نکته برداشتم. یکیش این بود که آقای پهلوی گفتش که با کارشناسای قضایی در حال بررسی راه‌های کم خسارت برای دوره گذار هستن، اما در نهایت این خود مردم هستن که باید تصمیم بگیرن که چگونه و در واقع به چه طور دقیقاً هزینه تغییر رو بپردازن، در واقع چقدر باشه این در واقع هزینه تغییر و باز در جایی گفتن که وظیفه خودشون رو در واقع نظارت فراجناحی بر تغییر صلح‌آمیز میدونن و مأموریتشون را هم با همه‌پرسی قانون اساسی به پایان خواهند رسوند. این به نظرم مهمترین در واقع از مهمترین بخش‌های گفتگویی بود که امروز انجام شد. فرداد ممنونم از تو. کیمیا قربانی همکارم از روم ایتالیا. نشست 3 روزه کمیته حقوق بشر پارلمان اروپا از دیروز در بروکسل شروع شده. در این نشست جمعی از کنشگران مدنی و فعالان حقوق بشر ایران حضور دارند. در حاشیه این نشست همکارم مهران عباسیان با حامد اسماعیلیون از شرکت کنندگان در این نشست گفتگو کرد و ابتدا از او درباره قرار گرفتن نام سپاه پاسداران در فهرست نهادهای تروریستی پرسید. من امروز با 2 تا از نمایندگان پارلمانم صحبت کردم، یک نماینده از بلژیک و نماینده از سوئد و ساعتی دیگه هم که در واقع پنل اینجا خواهد بود و در مورد سپاه صحبت خواهد شد. نمایندگان همونطور که شما گفتین اکثریت قریب به اتفاق در واقع رأی دادن به تروریستی بودن سپاه پاسداران. مسئله اینه که کشورهای عضو این رو اجرا نمی‌کنن. به نظر میاد که مقاومتی وجود داره در بعضی از کشورها و دولت‌های دموکراتیک و بعضی‌هاشون جلوی این کار رو گرفتن. دیروز اتفاقا بحث شد در بین خود نمایندگان که چه کشورهای عضوی هستن که اجازه نمیدن سپاه در لیست تروریستی قرار بگیره و فردی که به نمایندگی از اون هیئت صحبت می‌کرد میگفت اجازه ندارم که اسامی کشورها رو بگم و نمایندگان دیگه گفتن ما از قدرت قانونی خودمون استفاده می‌کنیم تا بفهمیم که چه کشورهایی چه دولت‌هایی در واقع مانع اجرای این در واقع قرار دادن سپاه در لیست گروه‌های تروریستی هستند. آقای اسماعیلیون، شما خودتون یکی از زخم خوردگان هستید که توسط سپاه پاسداران
به جز مسئله هواپیمایی آیا شما به مسائل دیگه‌ای که سپاه در اون دخیل بوده در عملیات‌های تروریستی اشاره می‌کنید؟ بله، اتفاقا دیروز البته به طور کلی صحبت شد، در مورد سفارتخونه‌ها صحبت شد و اینکه دیپلمات‌های جمهوری اسلامی باید اخراج بشن، در مورد مذاکرات صحبت شد و من گفتم که 44 سال شما شاهد جنایت‌های گسترده بودید و همیشه سکوت کردید از قتل‌هایی که در دهه 60 انجام شده، قتل‌های سیاسی دهه 70، سرکوب جنبش دانشجویی آبان 98، دی ماه 96 و جنایاتی که در 6 ماه گذشته انجام شده و البته ساقط کردن هواپیمای مسافربری. حاصل این مذاکرات چه بوده؟ شما اگر میگویید این چنل‌های در واقع کانال‌های دیپلماتیک رو باید حفظ بکنیم، حاصلش چه بوده اگر بعد از هر جنایت اینها باز جنایت دیگری مرتکب شدن و قربانیان هم خیلی بچه‌ها توی این جنایت‌ها بودن؟ این با چه اصول حقوق بشر شما سازگاره؟ و خب شما میدونید که مجری اکثریت این جنایات سپاه پاسداران انقلاب اسلامی است، باید دقیقاً در جایی قرار بگیره که سزاوارش است. اینجا در واشنگتن دی سی طرح موسوم به قانون مهسا که به دنبال سرکوب معترضان در ایران توسط شماری از قانونگذاران آمریکایی معرفی شد، ساعتی پیش در کمیته امور خارجه مجلس نمایندگان آمریکا با اکثریت قاطع به تصویب رسید. جیم بانکس، عضو کمیته نیروهای مسلح این مجلس، حدود 3 ماه پیش این طرح 2 حزبی رو برای تحریم علی خامنه‌ای، ابراهیم رئیسی و افراد و نهادهای نزدیک به اونها ارائه کرده بود. همزمان با بررسی این طرح، تجمعی هم در حمایت از تصویب قانون مهسا مقابل کنگره آمریکا برگزار شده. تظاهر کنندگان با حمایت از معترضان در ایران خواهان کمک‌های بیشتر دولت آمریکا از اعتراضات شدند. آرش علای همکارم از کنگره آمریکا با ماست. آرش، هرچند در این کمیته تصویب شده، اما چقدر شانس داره که به تصویب نهایی برسه؟ ببین، شانسش خب به نظر میاد بسیار بالا باشه با توجه به اینکه کمیته امور خارجی مجلس نمایندگان با اکثریت آرا به این در واقع قانون رأی داد. 1-2 تا متمم سعی کردن نمایندگان جمهوری خواه اضافه کنند بیشتر واسه که تقویت کنند اون زبانی که در این قانون استفاده شده است، برای اینکه به قول یکی از نمایندگان جمهوری خواه آقای میلز، دولت بایدن یا دولت‌های شبیه اون با ژیمناستیک اداری نتونن دور بزنند این قانون رو و مجبور شن که خامنه‌ای، نهادهای زیر نظرش، نهادهایی که در کار سرکوب معترضین ایرانی دست دارن رو بتونن تحریم کنن، تحریم‌های اولیه و ثانویه. و صحبت هم دموکرات‌ها بخشششون این در این بود که همین الان هم خامنه‌ای و بعضی از نهادهای زیر نظر او تحت تحریم هستن. اونتا نکته این از فرداد که وقتی و اگر قانون مهسا تبدیل به قانون بشود در ایالات متحده آمریکا، دیگه اون وقت برای رئیس جمهوری آمریکا ساده نخواهد بود که با یک امضا بتونه تحریم‌ها رو برداره، حتی اگه با توافقی با جمهوری اسلامی برسه. برای که بخواد مجوز بگیره باید دوباره بازگرده اینجا به کنگره و نظر نمایندگان رو بپرسه، یعنی به رأی‌گیری بگذارد اون رو. و هنوز ما این رو ندیدیم. برای اینکه متوجه شیم اهمیت اینکه به صورت قریب به اتفاق همه نمایندگان در این کمیته رأی دادن چقدر بالا هست، همین بس که بدونیم بعد از قانون مهسا قانون دیگری بود در مورد مرز جنوبی آمریکا با مکزیک و مهاجرانی که وارد آمریکا میشوند و جدلی که بین نمایندگان دموکرات و جمهوری خواه در این مجلس به خاطر اون بخش از قطعنامه در گرفت با هم دیگه آنچنان زیاد بود که نتونستن در نهایت به نتیجه برسن، با اینکه یک داستان داخلی آمریکا بود. اما در مورد مهسا اکت همه بهش رأی دادن، حتی نماینده مجلس کانلی از ایالت ویرجینیا که می‌دونیم چند هفته پیش در واقع اکتیویست های ایرانی رفته بودن دم دفتر ایشون تا تظاهراتی رو ترتیب داده بودن برای اینکه میگفتن اون موقع ایشون نظرش قاطع نیست و هنوز نظر مثبت نداره. با این حال آقای دریل آیسا که این جلسه رو داشت مدیریت میکرد در غیاب آقای مایکل مکال، هر دو از حزب جمهوری خواه، حرفای بسیار تندی داشت علیه جمهوری اسلامی و بخشایی از صحبت‌های آقای دریل آیسا در حاشیه این کمیته گوش کنید. کمیته امور خارجی حالا طرح را که نهایی شده برای رأی به مجلس منتقل می‌کند. برای اعلام موافقت بله و برای مخالفت نه بگویید. آرا جمع‌آوری شد. به نظر رئیس کمیته اکثریت موافق طرح هستند و کمیته اتفاق نظر داره. طرح به تصویب رسید.
آرش می‌دونم چند ماهی هستش که به دنبال این طرح هستن خیلی ها و امروز ظاهراً در بیرون جایی که تو هستی هم تظاهراتی در حمایت همین طرح بوده. ببین در حیات مقابل ساختمان کپیتال، اونجوری که در واقع گنبد کنگره هست بهش میگن کپیتال در ایالات متحده، یک منطقه محدودی است بین دو تا درخت که پلیس اجازه میدهد که معترضین از قبل بیان و تعداد محدودی آدم اونجا برن. نهایت 100-120 نفر هستن میتونن اونجا جا بشن. از ساعت 10:30 صبح وقت شرق آمریکا، موقعی که این کمیته تشکیل جلسه داد، اونجا ایرانی ها حضور داشتن. از ایالت‌های مریلند و ویرجینیا بیشتر اومده بودن، اما یه نفر من دیدم از وست ویرجینیا اومده بود. از ساعت 10:30 صبح وسط هفته خود مشکل هست، مردم بیشتر کار دارن، ولی با این همه اومده بودن ایرانی‌ها تظاهرات کردن. وقتی استاف کسی که کارمندان کنگره بودن رد می‌شدن، صدای بلندی که داشتن و شعارهایی که میدادن توجه اونها رو جلب می‌کرد به خودشون. و داستان هم این است که فرداد همونجوری که تو گفتی، حالا داستان مثل به نظر میاد تازه شروع شده است. یعنی خب کمیته امور خارجه مجلس الان اینو به تصویب رسونده، یک تاریخی مشخص خواهد کرد برای که بیاد برای شور به اصطلاح علنی مجلس، احتمالاً اونجا هم در مجلسی که توسط جمهوری خان کنترل می‌شود تصویب خواهد شد و بعد به سنا خواهد رفت. در سنا هم که ما با سناتورهای مختلف صحبت کردم، البته همه میگویند اول باید متنی که از مجلس نمایندگان میآید رو مرور کنند و ببینن آیا با اون چیزی که اونها میخواهند مطابقت دارد یا خیر. اما من تا حالا نه قوی از سناتورها نشیدم، حتی از دموکرات‌ها. همین دیروز با تیم کین صحبت میکردم، ایشون هم نظرش مثبت بود، باز دوباره تکرار کرد که باید متن رو بخونه. اما جمهوری خواهانی هم که من باشون حرف زدم، سناتورها میگویند که هنوز مطمئن نیستن. با این حال یه مصاحبه هم من با آقای گابریل نورونها انجام داده بودم که به زودی قرار است از شبکه ایران اینترنشنال پخش مصاحبه کاملی است. ایشون یکی از نویسندگان این قانون هست و الان میگوید که به قول امریکایی‌ها تمام تخم مرغ‌ها را ایرانی‌ها نباید در یک سبد بگذارن، تمام امیدشون رو نباید به این قانون محض معطوف بکنن، به خاطری که بالاخره در گیرودار دموکراسی دولت بایدن یا دولت‌های دیگر شاید مفری پیدا کند برای اینکه قانون رو اجرا نکنه یا از زیرش در بره. ولی آقای نورونها و خیلی های دیگه اعتقاد دارن ایرانی‌ها نباید این جنگ رو که علیه جمهوری اسلامی آغاز کردن مخصوصا در کنگره آمریکا قطع کنن، بلکه باید با قدرت بیشتری ادامه بدن. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا. وزیر خارجه آلمان از جمهوری اسلامی خواسته حکم اعدام جمشید شارمهد، زندانی دو تابعیتی ایرانی آلمانی رو فوراً لغو کنه. آنالینا بربوک گفته این حکم غیر قابل قبوله و در توییتی نوشته جمشید شارمهد در هیچ مقطعی از شرایط دادرسی عادلانه برخوردار نبوده. جمشید شارمهد از اعضای انجمن پادشاهی ایران. آقای شارمهد حدود 3 سال پیش از دبی رو بوده و از راه عمان به ایران منتقل شد. دادگاه به او اتهام افساد فی‌الارض و طراحی اقدامات تروریستی زده و به اعدام محکومش کرده. غزاله شارمهد، دختر جمشید شارمهد، زندانی دو تابعیتی از لس آنجلس، با ماست. خانم شارمهد، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. میدونم که حکم اعدام پدرتون رو همین امروز تایید کردن. اگر اشتباه نکنم نزدیک 1000 روز هست که او الان در انفرادی است. آخرین تماسی که باهاش داشتید چه بوده و چه میگه؟ من آخرین تماسی که داشتم 2 سال پیش بوده. مادرم 2 ماه پیش آخرین تماس رو داشتش، یعنی قبل از اینکه حکم اعدام رو براش صادر بکنم و صداش خیلی خیلی ضعیف شده بود. ببینید الان امروز 999 روزه، فردا 1000 روزه که پدرم در انفرادی هستش. انفرادی آدم‌ها رو میشکونه، ضعیفشون میکنه، سعی میکنن این کارا رو باشون بکنن که بشکوننشون، تو این دادگاه‌ها بیارن و بتونن هر بلایی که میخوان سرشون بیارن. و این ضربه‌ها رو تو صدای پدرم میتونستیم بشنویم و دندوناشو شکوندن، نمیتونه با ما صحبت بکنه، دسترسی به وکیل نداره. هر حقوقی هستش از پدرم گرفتن، همونجوری که از تمام زندانیای سیاسی حقوقش رو میگیرن و شکنجهش رو میدن قبل از اینکه اصلا حکمی صادر بشه. سیستم تو ایران یه کمی برعکس هستش دیگه تو این چیزا، ولی میدونم بازم داره مبارزه میکنه. میدونم تو 6مین دادگاه نمایشی اولین بار تونست حرف بزنه، گفت من همه این اتهاماتی که به من زدین رو رد میکنم. تونسته اونجا این حرفشو بفهمونه و به من نشون میده که هنوزم با اینکه انقدر شکنجهش کردم هنوزم داره میجنگه و به خاطر این هستش که ما هم این بیرون داریم میجنگیم. خانم شارمهد، میدونم که شما بهتر از من میدونید اگر در این وسط کسی، نهادی، جایی باشه که کارتی داشته باشه که بتونه ازش برای برش
بیشتر استفاده بکنه احتمالاً دولت آلمان هست. چقدر از اقدامات اونها راضی هستید و فکر میکنید که چه کار بیشتری احیانا میتونن مقامات آلمان انجام بدن؟ دولت آلمان، تمام دولت‌های غربی، اروپا، آمریکا، همشون همون دردو دارن. همشون شهروندانشون دزدیده شدن، ربوده شدن یا توی ایران نگرشون داشتن و همه اینا باید همکاری بکنن. من از کار آلمان و همه این دولت‌ها همونقدر راضی هستم که مردم ایران ازشون راضی هستن. هیچ کاری نکردن، 44 سال چشمشون رو پوشوندن. برای پدرم هیچ کاری نکردن و الان دارن پدرمو میکشن. من نمیدونم دیگه چه اتفاقی بیاد بیفته وقتی شهروند رو میدزدن، میبرن اونجا، شکنجهش میدن، با 1000 تا دروغ بهش حکم اعدام رو میدن و میخوام بکشن. تو چرا کاری نمیای بکنی؟ من نمیدونم. برای امیدم به دولت ها نیستش، امیدم همیشه به آدمای خوب هست. آدمای خوبی که توی ایران دارن به ما شجاعت رو یاد میدن و آدمای خوبی که اینجا تو دایاسپورا بیرون برای 6 ماه کنار همدیگه اومدن جنگیدن و پشت ما وایسادن و وقتی به چیزایی مثل انسانیت، حقوق بشر میرسه میدونن که باید با هم دیگه وایسیم. شاید توی بعضی چیزا از هم دیگه پاشیده بشیم، شاید یه بحثایی با هم دیگه داشته باشیم، ولی دوست دارم فردا که 1000مین روز شکنجه پدرم هستش همه با هم با من بیایم توی توییتر، یه توییتر اسپیس دارم، یه طوفان توییتر میخوایم بذاریم و میخوام این روز بد و این اتفاق بد و تبدیل بکنم به یک جنبش خوب و از همتون دعوت میکنم اون روز برای 1 ساعت با من باشین، یک صدا باشین برای زندانیای سیاسی، برای اینکه نشون بدین که هر کاری با همون بکنه این رژیم ما ازش نمیترسیم، مبارزمون از بین نمیره، اتفاقا ما محکمتر پشت سر هم دیگه وایسادیم، یک صدا داریم میجنگیم و به خاطر این میخوام فردا به وقت تهران ساعت 9:30 شب 1000مین روز شکنجه پدرم سمبل بشه برای اینکه تمام ما یک صدا توی یک جا باشیم و یک حرف رو بزنیم و به جمهوری اسلامی نشون بدیم نه دختر آقای شارما، نه دخترای دیگه، نه هیچکی از شما نمیترسه و بازم میجنگیم. هر کاری که بکنیم ما جنگمون رو ادامه میدیم. خانم شارما، دلیلی که به آلمان اشاره کردم مطمئنم تمام این کارزارها، پوشش رسانه‌ای، کمپین‌های مختلف تاثیرگذار خواهند بود، اما آلمان ابزارهایی داره، مثلا سفارت داره در تهران، روابط تجاری داره، اگر اشتباه نکنم همچنان هواپیمایی لوفتانزا از فرودگاه امام پرواز داره به فرانکفورت. یعنی این ابزارها رو دولت آلمان داره. آیا ازشون خواستید که از این ابزارها استفاده بکنن؟ آیا نور و امیدی به شما دادن که از ابزارهای دیپلماتیکشون برای فشار بر جمهوری اسلامی استفاده خواهند کرد یا نه؟ دولت آلمان به من 2.5 سال هستش که میگه همه کار داره میکنه، ولی وقتی نتیجه رو نگاه میکنیم میدونیم که هیچ اتفاقی نیافتاده. 2 تا دیپلمات رو اخراج کرد. برای این هستش که من با مردم دارم صحبت میکنم. 3 روز رفتیم تو برلین و اونجا با تمام سیاستمدارا صحبت کردیم، تو تمام پرس صحبت کردیم. ابزارهایی هستش. آلمان هنوز بزرگترین پارتنر تجارتی جمهوری اسلامی هستش و این بزرگترین ابزاری هستش که ما میتونیم ازش استفاده بکنیم که روی جمهوری اسلامی فشار بیاریم. اگه حتی آلمان این ابزار رو نداشته باشه، اگه با همدیگه با کشورهای اروپایی، کشورهای آمریکایی که هممون درد داریم همکاری بکنن، یک عالم ابزار توی دستشون میاد. مشکل اینه که نمیخوان از این ابزار استفاده کنن، میخوان کارشون رو ادامه بدن. برای این حرف من با سیاستمدارا نیستش، برای این حرفم با مردم آلمان هستش، مردم آمریکا هستش. ما باید مجبورشون کنیم. چجوری مجبورشون کنیم؟ هم صدا باشیم و مشکل بزرگتری باشیم. اگه ما سکوت بکنیم، جمهوری اسلامی همیشه مشکل بزرگتری برای این هستش و اونا همیشه میرن دنبال این که کارشون راحت تر بشه. بذار ما مشکل بزرگتر بشیم و راه ها رو بهشون نشون دادیم. اکسپرت‌ها راه ها رو نشون دادن که چی کار باید کردش که فشار بیاریم روی جمهوری اسلامی. الان باید مجبورشون. ممنونم از شما. غزاله شارمه، دختر جمشید شارمه، زندانی ایرانی آلمانی از لس آنجلس. جلسه دادگاه رسیدگی به پرونده اتهامات علیه محمد سیفزاده، وکیل دادگستری و فعال حقوق بشر، قرار 9 اردیبهشت ماه برگزار بشه. اما آقای سیفزاده گفته این دادگاه رو به رسمیت نمیشناسه. آقای سیفزاده گفته پرونده تازه علیه او به دلیل نوشتن نامه به دبیرکل سازمان ملل. او در این نامه که امضای 45 نفر هم زیرش هست نوشته بود دادخواهی حق همه ملت ایرانه. سعید دهقان، وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا از ژنو با ماست. آقای دهقانی که گفته من دادگاه رو به رسمیت نمیشناسم، چه شرایطی ایجاد خواهد کرد؟ چقدر میتونه بهش کمک بکنه یا احیانا به ضررش باشه؟
من تصور میکنم که نه ایشون به فکر کمک به خودشون هستن که در اوج بیماری چنین تصمیم هوشمندانه‌ای گرفتن و نه اساسا اتفاق خاصی قرار باشه بیفته، چون در طول 40 چند سال بعد از انقلاب 57 ایشون جز اولین شخصیت‌هایی بودن که این استدلال رو مطرح کردن. اول اجازه بدید عرض کنم که وقتی از جناب دکتر محمد سیفزاده نایب رئیس کانون مدافعان حقوق بشر ما حرف میزنیم، ببینید دقیقاً منظورمون چه شخصیتی هست. کسی که قبل از انقلاب قاضی بوده و بعد از انقلاب وکیل شدن ایشون. قبل از انقلاب در اوج جریان اعتراضات پیش از پیروزی انقلاب 57 ایشون با این استدلال منطقی که شعار مرگ بر یک شخص، یک مقام سیاسی یا درود بر یک شخص سیاسی دیگه نهایتاً میتونه نفرین یا دعا باشه، نه اینکه جرم باشه، و با همین استدلال منع تعقیب میدادن به معترضان در اون مقطع که این مسئله رو ایشون در جریان تاریخ شفاهی حقوق بشر با ما در میون گذاشتن که من به نظرم هم نشون دهنده شجاعت ایشون هست که اینو اثبات میکنه، هم اثبات میکنه استقلال دادگستری رو قبل از انقلاب. کما اینکه ایشون اوایل نظام جمهوری اسلامی هم مخالفت صریح با قصاص کردن و به همین دلیل از مسند قضاوت برکنار شدن. حالا در این پرونده خاص هم که برای ایشون تشکیل شده دقت کنید برای چی این پرونده تشکیل شده. این مسئله بسیار مهمه. ایشون هم مثل ما و بسیاری از وکلا و حقوقدانان نامه‌ای رو به دبیرکل سازمان ملل متحد امضا کردند و نسبت به فکت و واقعیت‌ها و از جنایاتی که رخ داده همش هم فکت وجود داره، همه شاهدن، ملت ایران و تصاویر، اسناد، مدارک و ویدیوهاش موجود هست. خب نامه‌ای نوشتن. خب این نامه رو به سازمان ملل نوشتن که جمهوری اسلامی به عنوان دولت عضو سازمان ملل داره، حق عضویت میده. مردم ایران، وکلا، همه مردم ایران از بودجهشون، از خزانه مالیات وکلا و سایر اصناف اقشار بیت المال پولی هست که جمهوری اسلامی داره میده. خب در سازمان ملل ایشون که نیومدن به جریان سیاسی خاصی نامه بنویسن، همه این نامه‌ها به دبیرکل سازمان ملله و این نامه و نامه‌های از این دست وقتی اتهام تشویش اذهان عمومی میخوره، استدلالشون بسیار دقیق است. وقتی دادگاه انقلاب بخواد استدلال کنه که در واقع دادگاه نیست، یک محکمه هست، استدلال کردن، استناد کردن به نزدیک به 6-7 اصل قانون اساسی جمهوری اسلامی و جالب اینجاست که ایشون بعد از تصویب قانون اساسی سال 58 دارن استناد میکنن به این اصول و معتقدن که به این دلایل محاکم انقلاب اسلامی بعد از تصویب قانون اساسی جمهوری اسلامی دیگه قانونی محسوب نمیشه، در حالی که بسیاری از ماها متاسفانه در ماها و سالهای اخیر به این نتیجه رسیدیم. نهایتا بعد از تصویب قانون ناقص الخلقه جمهوری اسلامی به پایان برنامه میرسه. ممنونم از شما. تشکر. ممنون که همراه ما بودید.